تنان جوانان قیام آفرین، در سالگرد انقلاب 57 به مردم و جوانانی که دیکتاتوری شاه را سرنگون کردند، همچنین به جوانانی که امروز برای براندازی دیکتاتوری شیخ به پا خاسته‌اند درود می‌فرستیم. انقلاب بهمن برای آزادی و دموکراسی در ایران بود، اما خمینی دجال رهبری اون رو دزدید و اون رو به گرداب خون کشاند. پس سلام بر شجاعان و دلیرانی که امروز برای رهایی انقلاب اسیر شده از چنگال ولایت فقیه به قیام برخاستند و زبان حال آنها این است که میکشم از دهن گرگ برون انقلابی که به سرقت رفته است. شاه و دیکتاتوری سلطنتی و حامیان استعماری اون علیه دکتر مصدق پیشوای تاریخی ما کودتا کردند. دیکتاتوری شاه جنبش‌های آزادیخواه رو قلع و قم کرد و مجاهدین و فدایی‌ها رو دسته دسته اعدام و یا به زندان انداخت. من به یاد میارم سالهای دهه 50 رو، چیزی که شما یادتون نیست، که زندانهای شاه پر از زندانی سیاسی بود. در شهرهای سراسر ایران، در شهرهای مختلف، خانواده‌ها چند روز در هفته پشت در زندانها برای دیدار فرزندان و یا بستگانشون تجمع داشتن. منم در اون دوران برای دیدار برادرم محمود در اجتماع اونها بودم. زندانیان سیاسی تحت شکنجه‌های ساواک بودند و این خشم مردم رو هر روز بیشتر می‌کرد. آخرین دسته در 30 دی سال 1357 بود که زندانیان آزاد شدند و مسعود همراه موسی و اشرف و تعداد دیگری از مجاهدین و فدایی‌ها آزاد شدند. اون لحظه رو هیچ کس فراموش نمی‌کنه. وقتی که مسعود روی بالکن زندان قصر ظاهر شد و خطاب به مردم گفت: این شما هستید که ما را آزاد کردید، این قیام شماست. یادم میاد اون روزها درست 3 روز بعد از آزادی زندانیان، یعنی در 4 بهمن سال 1357، مسعود به دانشگاه تهران اومد و در یک سخنرانی بسیار معروفش رو در روی خمینی با صراحت تمام از انقلاب دموکراتیک مردم ایران دفاع کرد و این اولین بار بود که ما و مردممون در اونجا کلمه انقلاب دموکراتیک رو میشنیدیم. چون اون موقع، یعنی در خرافه‌های 40 سال پیش، ادعا می‌کردند که تصویر خمینی رو در ماه دیدن. در همون سخنرانی اول مسعود باز هم به صراحت گفت: انقلاب تازه آغاز شده و من اینجا نیومدم تا روند خود به خودی قضایا رو تایید کنم. نیومدم که فقط اون چه رو که هست و فقط هست ستایش کنم. جا بود که گفت: ای برادران و خواهران، ما مجاهدین سر ندادیم که به جایش زر بگیریم، مگر جانمان را برای این داده بودیم که به جایش جاه بگیریم؟ حرمت کلمه آزادی باید حفظ شود. اینها روزها و لحظات فراموشی ناپذیر اون انقلابه و البته شرح حال امروز مردم ایران هم هست. و 1 سال بعد خمینی قانون اساسی ولایت فقیه
به جای حاکمیت مردم به کرسی نشاند و چند سال بعد به قول خودش سلطنت مطلقه فقیه، یعنی حاکمیت مطلق و بی قید و شرط آخوندی رو برقرار کرد، در حالی که مردم ما در قیام‌هاشون هیچ وقت چنین نظام منحوسی رو نخواسته بودند. خمینی دشمن آرمان‌های مردم ایران و انقلابشون بود. خمینی دشمن مصدق بود، دشمن انقلاب مشروطه بود، وارث شیخ فضل الله و آخوند کاشانی یعنی مرتجعان امروز و همدست اون در کودتای 28 مرداد بود. این ایستادگی و مقاومت رو در کجا میتوان دید؟ در نه تاریخی مردم ایران به دیکتاتوری مذهبی، در مجاهدین، در ارتش آزادی بخش ملی و پایداری اونها در برابر سرکوب و توطئه‌های منطقه‌ای و بین المللی، در یک جایگزین دموکراتیک یعنی شورای ملی مقاومت، در بیشمار قیام‌ها در سراسر ایران و در آگاهی عمیق جامعه ایران. این آگاهی در اوج برابری طلبی به خصوص در میان جوانها به خوبی دیده میشه. آینده ایران در هر حال بر پایه برابری زنان و مردان خواهد بود. آگاهی جامعه ایران در اقبال عمومی از اصل جدای دین از دولت رو میتوان به خوبی دید. شورای ملی مقاومت در سال 1364 تصویب کرده و باز آگاهی عمیق جامعه رو در شکست ارتجاع و بنیادگرایی به خوبی میتوان دید و میبینید که شعارهای قیامهای ایران مرگ بر اصل ولایت فقیه است، همون شعاری که در 142 شهر در سراسر ایران همزمان به گوش شنیده شد و سرانجام مهمترین نمود آگاهی و بلوغ جامعه ایران در ایستادگی یک جایگزین دموکراتیک است، یعنی شورای ملی مقاومت و مشخصاً عنصر رهبری کننده مقاومت و قیام که راه و جهت اون رو ترسیم میکنه. قیامی که از دیماه شروع شده تبلور همین ارزش هاست. پس خبر بسیار مهم این است که ارتجاع و بنیادگرایی که در سال 57 با حاکمیت ارتجاع مذهبی در ایران متولد شد، در قیام‌های 96 مرد و مردار شد. جوانان قیام آفرین و برانداز، دختران و پسران شجاع ایران، شما در قیام دیماه برچیدن بساط حکومت آخوندها را آغاز کردید و این یک آغاز فرخنده است. خامنه‌ای و سپاه پاسداران اون همه راه‌ها و روزنها رو به روی شما بسته بودند، اما اراده شما بر آنها پیروز شد. بنابراین به استمرار قیام‌ها یقین داشته باشید. این جنبش از رنج‌های شما و خون‌های یاران شما ساخته شده است. این جنبش از خون دل 10 میلیون ایرانی ساخته شده است. این جنبش توقف نخواهد کرد، زیرا شرایط به وجود آورنده اون همچنان به قوت خود باقی است. کما اینکه همین حالا شما جوانان شجاع ایران اون رو ادامه می دهید و همچنان در صحنه حاضرید.
دوستان عزیز، 3 عامل اساسی در ایجاد قیام‌ها نقش داشته و همین 3 عامل ظرفیت ادامه اون رو فراهم کرده. یکی نارضایتی‌های متراکم و انفجاری، دوم تغییر اوضاع بین المللی به زیان رژیم و یک ائتلاف منطقه‌ای علیه دخالت‌های بنیادگرایانه و جنگ افروزانه رژیم آخوندی، و سومین عنصر تعیین کننده حضور مجاهدین و مقاومت ایران و نقش رهبری کننده اون. و اجازه بدید که این 3 عامل رو بیشتر توضیح بدم. اول اینکه جامعه از خشم و نفرت علیه رژیم پر شده، دیوار ترس ترک برداشته و دستگیری حداقل 8,000 نفر نتوانسته اراده قیام را ضعیف کند. سپاه پاسداران و بسیج ضد مردمی روحیه و بنیه خودش رو از دست داده. آری، زمین و زمان برای ادامه و گسترش قیام‌ها آماده است. این آن چیزی است که رژیم ولایت فقیه از آن به شدت می‌ترسید و الان فرا رسیده. به اعتصاب‌ها و تظاهرات بیوقفه کارگران و زحمتکشان نگاه کنید. اعتراض‌های دانش آموزان و دانشجویان را ببینید. پیام گسترش این اعتراض‌ها چیست؟ این اعتراض‌ها فریاد من براندازم. همچنین به همه به پا خواستگان، به خصوص خواهران و برادران کارگرمون هم درود می‌فرستیم. یادتون باشه که در سال 57 نفتگران شریف با اعتصاب بزرگشون رژیم شاه رو به زانو درآوردند. دوستان عزیز، دومین عامل ادامه قیام‌ها تحول در سیاست بین المللی است. خامنه‌ای همیشه و به خصوص در 16 سال گذشته از سیاست مماشات دولت‌های غرب و به ویژه آمریکا بیشترین سودها رو برده. اگر دولت‌های گذشته آمریکا بارها برای خامنه‌ای و رژیم آخوندی راه باز نمی‌کردند و سکوت نمی‌کردند، اون نمی‌تونست در عراق و سوریه و سایر کشورهای منطقه به چنین دخالت‌های ویرانگری دست بزنه و نمی‌تونست از امتیاز خلع سلاح، محاصره و بمباران مجاهدین و ارتش آزادی برخوردار بشه. برای این برخلاف گذشته اراده ملت ایران برای خیزش و تهاجم علیه این رژیم با مانع بین المللی مواجه نیست. و سومین عامل حضور فعال مجاهدین و مقاومت ایران است که خوشبختانه با خطوط هدایت کننده سمتگیری نوی برای این جنبش فراهم کرد و این همان عنصر تعیین کننده است که راه نشان می‌دهد، جهت می‌دهد و از انحراف باز می‌دارد. این همان عنصر راهنما و رهبری کننده است که استمرار قیام را تضمین می‌کند. به مسعود درود می‌فرستیم که این چنین توانست در حساس‌ترین برهه تاریخ نقش تاریخی خودش رو مجدداً ایفا کنه. بله، هرچه که کانون‌های شورشی تکثیر میشه، قدرت خیزش شما بیشتر میشه. به راستی این کانون‌ها در چه شرایطی شکل میگیرن و رشد میکنن؟ از یک طرف یک نارضایتی و عصیان متراکم و انباشته در همه شهرها و روستاهای ایران وجود داره و از طرف دیگه جوشش خون شهیدان و خون قتل عام شده هاست.
توی سرگان که در جریان قیام یکی از شدیدترین درگیری ها در اونجا بود، میدونی کجاست؟ دختران و پسرانم در سراسر ایران. موضوع دیگری که میخواهم به تک تک شما در اینجا یادآوری کنم مسئولیت شماست. استمرار و گسترش قیام ها رو مسئولیت خودتون بدونید. 2 سال پیش در گردهمایی سالانه مقاومت گفتم که برای دستیابی به یک جمهوری آزاد و برابر نه وقوع معجزه‌ای متصور است و نه شانس و تصادفی به سود ما در کار خواهد بود. تمام دارایی ما ملت ایران است و فرزندان پیشتازش و این البته بزرگترین قدرت جهان است و برای همین است که باید 1000 اشرف بسازیم. و حالا حرف من این است که یک به یک شما جوانان جسور وقتی که متشکل میشوید نقش تعیین کننده‌ای دارید. بسیاری از شما نقش فعالی در تکثیر 1 2 3 100 1000 اشرف داشته اید و این کانونها قیام آفرین هستند یا بهترین کمککاران به قیام کنندگان. قانونها و شوراهای مقاومت را در هر دبیرستان و دانشگاه و کارخانه و اداره و محله برپا کنید. می توانید در همین چارچوب با تشکل‌های محلی یا به صورت تکی به خانواده زندانیان و شهیدان قیام کمک کنید. می توانید تجارب و راهنمودهای قیام را در اختیار همگان قرار دهید. قیام و استمرار و گسترش آن هزاران وظیفه و مسئولیت در مقابل تک تک ما قرار می‌دهد. توانید بخشی از این وظایف را بر عهده بگیرید. برای گسترش قیام‌ها و برای استمرار قیام‌ها و برای سرنگونی رژیم ولایت فقیه و استقرار آزادی و دموکراسی با تمام قوا وارد میدان شوید. در اینجا همه افرادی رو که در استخدام قوای سرکوب و مشخصاً سپاه پاسداران و بسیج ضد مردمی هستند فرا می‌خوانم که از خدمت پرننگ و عار به این نیروهای جنایت پیشه سرپیچی کنند. آری صف خود را از جلادانی که نوجوانان محروم ایزه و درود و عراق را کشتند جدا کنید. و خطاب من همچنین به پرسنل ارتش و نیروی انتظامی هم هست. از هر گونه همکاری با پاسداران جنایتکار خودداری کنید و اجازه ندهید که آخوندها از شما در ریختن خون فرزندان ایران سوء استفاده کنند. و سرانجام باز هم به شما جوانان دلیر میگویم به نیروی خود یقین داشته باشید و به یاد داشته باشید که جوانان همسن و سال شما در تاریخ چند دهه اخیر بارها دیکتاتوری ها را به لرزه درآورده اند. مهدی رضایی 20 ساله بود که در بیدادگاه نظامی شاه رو به محاکمه کشید. فاطمه مصباح، داریوش سلحشور، مسعود شکیبا نژاد و همیرا اشراق در سال 60 بارها و بارها سراپای این رژیم را به وحشت انداختند. و در سالهای اخیر صبا و آسیه و فائزه و نسترن و مهدی، سعید و رحمان و سایر شهدای قهرمان پایداری اشرف رو در مقابل خامنه‌ای و مزدورانش دیدیم که چگونه این پایداری رو شعله‌ور کردند. آری هر یک از اونها این پیام درخشان رو اثبات کردند که میتوان و باید و نسل شما هم با برپایی این قیام‌ها
اون هم در زمان کوتاهی در 142 شهر مظهر همین پیام هستید. پس نشان دادید که در زیر شدیدترین سرکوب‌ها میتوان و باید قیام‌ها را برپا کرد. اثبات کردید که میتوان و باید کانون‌های شورشی را به وجود آورد و بیشک باز هم اثبات خواهید کرد که میتوان و باید رژیم آخوندی را سرنگون و آزادی و حاکمیت مردم را برقرار کرد. با شما جوانانی است که اینجا حضور دارید. اگرچه که همه اون حرفها برای شما هم بود، اما به طور خاص یادتون باشه که برای قیامی که در کشورمون شکل گرفته وظایف بسیار مهمی بر عهده شما هم هست. مطمئناً اگر شما هم در داخل ایران بودید، در هر شهری که زندگی می‌کردین در صف همون نیروهای قیام آفرین بودین. کافیه که برای قیام و قیام آفرینان دلهره و اضطراب داشته باشید. در این صورت می‌بینین که بسیاری از کارها هست که شما میتونین اون رو انجام بدین و از دست شما ساخته است. میتونین در پشتیبانی و پیشرفت این قیام سهم جدی داشته باشید. بله، همه شما هم پس میتوانید و باید. هم میهنان عزیز و حضار گرامی، قیام اخیر اثبات کرد که مردم ایران به چیزی جز سرنگونی رژیم و استقرار آزادی رضایت نمیدهند. حضور زنان و جوانان در صف مقدم قیام‌ها تضمین ادامه قیام است. زنان ایران 39 سال است که هدف سرکوب و تحقیر سیستماتیک قرار داشتند. تحمیل حجاب اجباری و تحمیل انواع ستم‌ها و آزارهای طاقت فرسا باعث شده که زنان ایران بیشترین انگیزه رو در مبارزه برای به زیر کشیدن این رژیم داشته باشند. از نخستین روزهای حاکمیت خمینی زنان مجاهد به مخالفت با حجاب اجباری برخاستند و در تظاهرات اعتراضی خواهرانشون در تهران فعالانه حضور یافتند. میخواهم برخواست‌هایی که 2 هفته پیش در جلسات شورای اروپا گفتم تاکید کنم که آری، ما همیشه گفتیم و تکرار میکنیم که نه دین اجباری، نه اجبار دینی، نه حجاب اجباری و نه حکومت اجباری، و حالا زمان پایان دادن به همه این اجبار هاست. مردم و قیام کنندگان ایران تصمیم گرفتند یک جمهوری بر اساس آزادی و دموکراسی برپا کنند. تصمیم گرفتند سپاه پاسداران و بسیج ضد مردمی را واژگون کنند. می‌خواهند به جای برنامه‌های اتمی و سایر برنامه‌های تسلیحات کشتار جمعی، آموزش، درمان، ورزش، تأمین اجتماعی، رفاه و معیشت و اقتصاد کشور را شکوفا کنند. این نقش مسیر ماست و قدم اول آن سرنگونی تام و تمام رژیم ولایت فقیه است. آری، این نقش مسیر ما به نام آزادی، برای آزادی و به سوی آزادی است و صبح آزادی ایران و ایرانی فرا میرسد.
امید اون روز که همه همراه قیام آفرینان در خیابان‌های شهرهای سراسر ایران بتوانیم اون چه رو که می‌خواهیم فریاد بزنیم و اون همچنان که از روز اول گفتیم آزادی، آزادی و آزادی است و قطعاً اون روز فرا خواهد رسید. درود بر همه شما.